یکم البته چیزی اعتراضی بود، که مردم باطنی آنها، زیر شعوری آنها همیشه قبول نداشت، برای آدم عادت نکرده بودن پوشیدنی مثلا پوشی که راه نفسی آنها میگیرد. این نه تنها در قبول ترکستان بلکه در عالم بود، یک مقابله، یک رقابت بود. باید میگیم که آدمی که آزاد نفس میگیرد و آدمی که پیش نفس خود را یک پرده از ایران متریالی میسازد تا اینکه راه نفس خود را احتیاط کند. و دیگرش آن بود که یکم مرحله خروجی کووید که مغلوب شد، گذشت، مردم ما گذران، برای این باز یک مدت معینی نقاب‌ها را از رو گرفتن. اکنون در مرحله دوم که عامه مردم در آن واهمه اجتماعی نیستند. واهمه همون در که ایندیویدوالی است، فردی است. برای همین اون واهمه پیشینی که در یکم خروج کووید بود و خروج دوم کووید سر شده است، در این دوره واهمه که سست‌تر است و اطلاعات بسیارتر مردم دارند و سرشت بسیار مردم مثلا یک ایمونیتت معینی، مسئولیت معینی ضد این بیماری حاصل کرده، مثلا واکسن گذرانده ایستادند و اکثر مردم از این لحاظ بی‌پروایی میکنند. انا همین سبب‌هایی که مردم گوییم که نقاب را نمی‌پوشند و البته سبب بسیار در یک زمینه خیلی مهمی است، این البته گرمی هست، گرمایی که هست در تاجیکستان ما. و البته وقتی که انسان نقاب می‌پوشد نفس گرمی نفس با بدن وارد میشد. از این لحاظ من فکر میکنم که این تازه یک چیزی موسمی هست، سانیتر باز مردم مدت میکنن و البته از طرف واسطه اخبار عامه، از طرف مسئولین، دکتران، کسانی که مثلا باید به همین پوشیدن نقاب رعایت کردن مثلا بعضی بهداشت‌ها، اینها باید که اگیتاسیا و پروپاگاندا، یعنی ترغیبات عن پوشیدن باز نقاب رو از سر نو با اطلاعات‌های نو به مردم پیشکش کنند تا مردم از سر نو باز نقاب پوشند و خودشان را حس کنند. اینه که مردم میگن که خیلی نصیب ممکنه که باشد همون وقت میموره، این چی؟ یا تاثیر میرسه؟ البته از این مناسبت ایندیویدوالی فردی هر کس هست و زندگیش. یکی گویم که توکلی زندگی میکنن، یکی گویم که یک شرایطی برای خودش میسازن. ما امروز میدونیم که مثلا در ژاپنیا یکی از سبب‌های مرگ‌آوری مردم این تیبی خوب هست، تیبی که در یک درجه خوبی خدمت رسانی گذاشته شده است. سر وقت کمک میکنن، بهداشت میکنن، پیشگیری میکنن. برای همین ما اگر گوییم که بعضی چیزهایی که از دست ما میآید، مثلا انسان دستش شوید و باید توکل کند، در این حالت درست است. ولی وقتی دست نشوید و باید که توکل به خدا، آن وقت این هم با فکرم خدا را هم خوش نمی‌آید. یعنی بعضی چیزهایی است که از انسان وابسته‌اند و انسان آنها را رعایت کند. ولی بعضی چیزهایی که از انسان وابسته نیستند، بعضی چیزهایی که از دایره صلاحیتی اقلانی انسان بیرون هستند، آنها را انسان میتواند به نصیب خود توقع کند. یعنی در مثل نقاب هم این البته پوشیدن نقاب هم این یکی از پیشگیری هاست، پیشگیری هایی که در حقیقت هم وارد شدن چند، هم مثلا فایز معینی که برانگیزندگانی هم بیماری ها رو حس میکنند. مبینید در این مدتی که مردم نقاب میپوشیدن، کم شدن بیماری های راه‌های نفس رو دیگه، کم شدن بیماری های الرژیکی راه‌های نفس رو دیگه. مثلا ما تازه شوی مثلا ارگانیسم بسیار کسا را دیدیم که بیماری های کهن داشتن، با آنکه سبب آن شد که بیماری از بین رفت. نقاب از دو طرف باید باشه، کم شدن بیماری الرژیکی و هم ویروس. البته منفیتش بیشتر است، ولی برای کسانی که مثلا نفس گیری دارن، برای کسانی که مثلا بیماری های راه‌های نفس دارن، بیماری های فشار بلندی، بیماری های دیگری که به معادل
که مشکل تر میشن، چون که برای اونها به فایز معینی کسرات نفس گرفتن لازم است. شاید از این لحاظ باشد که مثلا بگیم که آنها میخوابند